داستان‌های شب. این داستان قورباغه چاهنشین. نویسنده آلوین ترسلت. مترجم فریدون رحیمی. تصویرگر راجر دووایسین. این کتاب از سلسله انتشارات کانون پرورش فکری کودکان و نوجوانان. یکی بود یکی نبود. در روزگار گذشته قورباغه‌ای تو چاهی زندگی میکرد. اون تو این چاه زندگی خوب و راحتی داشت. چاهی بود خنک و عمیق که دور تا دورش هم سنگای خزه‌پوش فرا گرفته بود و برای زندگی قورباغه‌ای سبز و خونسرد بسیار مناسب بود. در حوضچه ته چاه آب خنک و زلالی جمع شده بود که قورباغه تو اون شنا میکرد و آب بازی میکرد. گاهی هم نگاهی مینداخت و با خودش میگفت راستی چه قورباغه کوچک قشنگی. در بالای چاه هم سقفی از آسمون آبی با لکه های ابر سفید به چشم میخورد. بعضی شبها که ماه به گردش میومد در چاه سرک میکشید تا به این قورباغه خوشبخت که بر بستر خزه‌پوش خوابیده بود چشمکی بزنه. حشره های کوچک و نادان هم که کنجکاو بودن بدونن ته چاه چه خبره خوراک خوشمزه‌ای برای این قورباغه کوچک و سبز رنگ می شدن. اما چون این قورباغه تا اونجا که به یاد داشت در ته این چاه زندگی کرده بود فکر بسیار عجیبی برای خودش پیدا کرده بود. اون فکر میکرد این چاه همه دنیاست. اون نمیدونست گل مینا چه شکلیه، یه روز بهاری چه بویی داره. اون هرگز روی تنه درختی ننشسته بود و سراسر شب رو قورقور نکرده بود. اون هرگز روی برگ شناور زنبق آبی آفتاب نگرفته بود. هیچ وقت قورباغه دیگری هم ندیده بود. اون فکر میکرد دنیا فقط همین سنگای خزه‌پوش و حوضچه ته این چاهه. اما چند روز بعد همه آب چاه خشکید و حشره‌های کنجکاو هم دیگه برای دیدن چاه به اونجا نمی اومدن. خب حالا این قورباغه کوچیک نادان چیکار میخواست بکنه؟ نه آبی برای شنا کردن داشت، نه آینه‌ای که تو اون بگه چه قورباغه زیبایی، و نه حشره‌ای که بخوره. قورباغه قرولند کنان گفت بهتره تا هنوز نیرویی برای بالا رفتن داره برم ببینم در انتهای جهان چی هست. و با حرکتی سریع و ناگهانی زبونشو بیرون آورد تا نخستین حشره کنجکاوی رو که پس از چند روز دیده بود ببلعه. آنگاه شروع به بالا رفتن از چاه کرد. سنگ‌های دور و چاه رو گرفت و یکی یکی بالا رفت تا به سر چاه رسید. قورباغه سبز کوچولو به دنیای تازه پا گذاشت. نسیم شاخ و برگ درخت‌ها رو نوازش میداد. آفتاب بر پشت سبز درخشانش میتابید و انبوه گل‌های سفید و زرد مینا منظره‌ای دلانگیز داشت. قورباغه کوچولو از این همه زیبایی خیلی خوشش اومد و از دیدن اون منظره سیر نمیشد. اما در همین موقع حشره‌ای اشتها‌آور بال زنان اومد و آرام روی گل مینا نشست. قورباغه در یک چشم به هم زدن اونو شکار کرد. وقتی حشره رو فرو داد نفس راحتی کشید و گفت خب حالم کمی بهتر شد. حالا که من به انتهای جهان اومدم خوبه نگاهیم به دور و برم بندازم. به راه افتاد و از علفزار گذشت. میونه راه گاهی می ایستاد و حشره ای رو شکار میکرد و میخورد. چیزی نگذشت که به جویباری رسید. جستی زد و تو آب پرید. اما هنوز راه درازی نرفته بود که صدای آروم و عجیب جونوری رو از پشت سرش شنید. قورباغه
با شجاعتی که خودش هم باور نمی‌کرد پرسید: آیا تو یکی از موجودات انتهای جهان هستی؟ گاو گفت: نه، من یه گاو هستم. اینجا هم انتهای جهان نیست، اینجا خود جهانه. اینجا چراگاه منه. انتهای جهان اونجا در اون سوی طویله است. و سپس مدتی طولانی خودشو سرگرم نوشیدن آب کرد. قورباغه سبز کوچولو تصمیم گرفت دنبال جریان آب بره و ببینه آخرش به کجا میرسه. با چالاکی جستی به میان علفزار زد و خودشو به مرداب رسوند. اما همین که در آب افتاد، صدای جیغ و غارغار اونو از جاش پروند. 10 ترقه روی ساقه‌های بلند نی تاب می‌خوردند و سر صدا می‌کردند. همین که یکی از اونا از روی شاخه نزدیک قورباغه نشست، قورباغه از اون پرسید: آیا تو یکی از موجودات انتهای جهان هستی؟ پرنده با صدای گوشخراشی گفت: من یه پرنده هستم. جهانم به پایان نمیرسه مگه اینکه آخر خشکی برسی. البته راه درازی تا آخر خشکی است. من که تا به حال اونجا نرسیدم. برای همینم زیاد به این مسئله اهمیتی نمیدم. تازه همین مقدار از دنیا از سر ما زیاده. و پرید روی نی دیگری نشست. قورباغه سبز کوچولو که حسابی گیج شده بود با خودش گفت: عجب، جهان که خیلی بزرگتر از ساحره. اون داشت چیزای تازه‌ای میفهمید. قورباغه کوچولو تصمیم گرفت مسیر جویبار رو دنبال کنه تا بفهمه چه چیز دیگه‌ای برای دیدن و شناختن وجود داره. جویبار به مرداب میپیوست و از اونجا به جنگل میرسید. قورباغه کوچولو هم با چند خیز بلند خودشو به مرداب و سپس به جنگل رسوند. در زیر سایه خنک درختان جنگل، جایی که جویبار زمزمه کنان میگذشت و سنگریزه ها رو نوازش میداد، قورباغه سبز کوچولو با جانورانی از جهان جنگل دیدار کرد. اون آهو، روباه، سنجاب و خرس رو دید. همه این جانورا به اون گفتن که جهان اونها در این جنگل جهان بسیار زیباییه. قورباغه که روی تخت سنگی نشسته بود و میخواست ناهار بخوره گفت: دنیای بیرون از دنیای من لحظه به لحظه جالبتر میشه. من باز هم مسیر جویبار رو تا پایان اون دنبال میکنم تا چیزهای دیگرم ببینم. هنوز راه درازی نرفته بود و به جایی که جویبار به آرامی به دریا میپیوست نرسیده بود که زمزمه بارون گوشش رو نوازش کرد و قطره‌های لطیف بارون پی در پی بر روی برگ‌های درختان شروع کرد به باریدن. قورباغه کوچولو همه عمرشو در یک چاه به سر برده بود. چیزی درباره باران نمیدونست. قطره‌های خنک باران قورباغه سبز کوچولو رو چنان سرمست کرده بود که بادی به قبقبش انداخت و شروع کرد به آواز خوندن و غورغور کردن. بعد کمی صبر کرد تا نفس تازه کنه. در همین موقع ناگهان صدای عجیبی به گوشش رسید. صدای قورباغه ها، صدای هزاران هزار قورباغه که زیر بارون سرود میخوندن و غورغور میکردن. قورباغه کوچولو کمی نشست و به فکر فرو رفت. اون به گاو و دنیاش در چراگاه فکر کرد. به پرنده و دنیاش در مرداب فکر کرد. به جانوران جنگلی و دنیای سبزشون در جنگل فکر کرد. و به دنیای کوچیک خودش، دنیای قورباغه سبز و کوچک در یک چاه فکر کرد. بعد با خودش گفت: خب حالا که بارون از آسمون بیاد، چاه من دوباره پر میشه. شاید بهتر بار دیگه به جهان کوچیک خودم در میان سگ‌های خزه‌پوش برگردم. اما دوباره به موسیقی زیبای میلیون‌ها قورباغه گوش سپرد. و او که اکنون به راستی داناتر شده بود گفت: تنها یه قورباغه نادان
میتونه تمام عمرشو تک و تنها ته چاه به سر ببره و تازه خوشحالم باشه. یه قورباغه دانا بیرون از چاه خوشبخت‌تره. و سپس روی پاهای بلند و نیرومندش جستی زد و این بلندترین جستی بود که تاکنون زده بود. و ناگهان در میان هزار قورباغه آوازخون دیگه فرود آمد. بچه‌ها شب خوبی داشته باشین. شب خوش.